السلام علیکم، خوش آمدین در امروزنا ویدیوی ما از برای آشپزی حلوای سوجی است. قسمی که می‌گردید اینی موادای لازم است: آمو سوجی اور بوره، گاجر که از قبل رنده شده اور کشمش. اینجا روغن انداخته، روغن هم خوب صحیح گرم آمده. این بلیشی هم گاجری رنده شده انداخت منی. گاجر را خوب صحیح سرخ منی که رنگش کم چینج شده. گاجر از ما خوب صحیح سرخ شده. بس بلیشی می سوجی را انداخت منی. ما سوجی را در 2 حصه انداخت منی تا خوب صحیح میکس شده. نالی هم ما دومنه حصه سوجی را انداخت منی. خوب صحیح او را میکس منی که صحیح سرخ شده. سوجی را باید خوب صحیح سرخ کنی. اینی تایم خوب صحیح سرخ شده که سوجی ما خوب رنگ خود چینج کنه. خوشمزه باید رنگش هم که نیتر شده. بس دبلیش ما بوره انداخت منی. بوره را هم صحیح میکس منی. خب عزیزان دیگه این بوره از ما هم میکس شده. بس دبلیزی آبی جوش میندازی. از قدر ضرورت دیگه آبی جوش باید انداخت شده. اینی تایم هم آبی جوش انداخته باید خوب صحیح میکس کنی اور شور بدی. انصبات باید خوب صحیح شور داده شنه که زیر دیگ از مور نگره. خب عزیزان دیگه ما میره شور داده موری تا خوب صحیح رنگ شی. طلایی رنگ باید دیگه. تا ما ایره شور میدی شما هم چینل را لایک کن، سبسکرایب، شیر اور کامنت ضرور کنید. ما می سوجی را بس میتا شور داده موری تا خوب صحیح رنگ بدر کنه اور آوشی هم خشک شونه. این سوجی از ما تیار شده. شما میتونید چطور خوب شی رنگی طلایی بدر کده. خوب مزه دار، خوشمزه. صحیح باید آوشی هم خشک شونه. از ممینه قسمی میگرنید آوشی خوب صحیح خشک شده، خوب صحیح سرخ شده. اینا در اینی جای ما بلیزی پودر هل مینداختی اور بلیزی هم کشمیشه که از قبل ششته بودی اونا را میندازی. خب اینا را که تمام شنداختی بس زری دیگه بند منی و که دم بگیره. اینا هم دیگه از مودم خو گرفته. بس اینا خوب صحیح شور میده که میکس شونه. خب سوجی از ما تیار شده. جای شما خالی دیگه زیاد مزه دارم ده بود. شما مطمئن ترای کنید. ضرور خوش شما مایا. در کامنت سیکشن رای خود را کنج قسمه بگین که چطور آمده. عزیزان دیگه سپورت شما از یاد شما اتمن سپورت کن. چینل ما لایک، سبسکرایب اور شیر ضروری کنید. تا دیداری دیگر دیداری بخیر. خدا حافظ. خیال خوب بیلن.